این چیه؟ دعوت از طرف کاشی فروس. زوجا رو دعوت کردن. خب سلمان، این رفتار صد یه روز به کشتنت میده. اینجوری همه ازت فاصله میگیرن. اگه بخوان میتونن. منم تمایل ندارم با کسی در ارتباط باشم. ارتباط به آدما زوریه مگه؟ بگذاریم. بهتر این مراسمو بریم. قرارداد خیلی بزرگی باشون داریم. بهتر ردش نکنیم. لطفاً دلتو یکم نرم کن. با خودت بیارش مراسم. اینطوری شاید یکم یخ تاب بشه. تموم شد؟ ببین سلمان، من دوست تو هم. به خاطر همینه که دارم بهت توضیح میدم. وگرنه این دوستی خیلی راحت میتونه تموم شه. پس بهتره بری. تو هم مثل بقیه بارو ولم کن. بارو دیگه. میدونستم این حرفا رو تسری نداره. به خاطر همینم نمیخوام برات سخنرانی کنم. فقط میخوام که دوباره برگردی به همون زندگی سابقت. خواهر رومینا تازه فارغ شده. اگه احساس آرامش نداشته باشه خیلی براش خطر داره. ممکنه بمیره و مسئولش هم تویی.